شما که نبودین تن من این تن چی در کار نباشد تاج من تاجیک هستم و زبانم تاجیکی است فرزند این ملت بزرگ سامانی ام محترم پیشوای معظم ملت شما را به روز زاد روزتان تبریک گفته و شما تنصیحت و عمر دراز خواهانم همیشه سایبانی سری ما تاجیکان دنیا باشید زاد روزتان مبارک سپاس باوری کامل دارم آینده تاجیکستان درخشان است. زحمت میکشیم ولی دولتداری نمیخیر است. لیکن پیش از همه نترسیم، دل و گرده داشتیم، اراده مستحکم داشتیم. کتابی سپاس خیراندیشی پهلوی 100,000 بار شکر که با این زبان حرف میزنم آخران حرف میزنم با این زبان حرف میزنم درود بر شاه بزرگ جان و خرد درود بر شاه بزرگی که غمخواری میهن تاجیکان بزرگ استی درود بر شاه بزرگی که حمایت از زبان مادری ملت تاجیک کرده ای درود بر شاه بزرگی که صلح و امانی را برای ما آورده ای سپاسگزار هستم و سپاس مردم تاجیکان روی عالم را برای شما مرد مقدس بیان می نمایم شکرگزار هستیم از همه خدمت‌های برای مردم کهن بنیاد تاجیکان کرده اتان سپاسگزار هستیم برای سایه بزرگ پربرکت شما که در زیر سایه او ما بزرگ شده ایم سپاس بے پایان برای علم و ادب تعلیم و تربیه آداب و معرفت که بر ما آموخته اید و آموخته ایستاده اید سپاسگزار هستم برای حفظ کردن تاریخ و تمدن چندین هزار ساله تاجیکان که با او امروز ما میفخریم سپاسگزاری این رشته ناعیان است که شما را با خود نزدیک کرده زندگی شما را با یک زندگی پر از شادی و خرسندی پر از آرامش و روح‌بالیدگی پیوند کرده هر قدری که شما سپاسگزار و شکرگزار باشید همان قدر شما را از خود شما راضی می‌نماید در این زمان برکت شما بیشتر و بیشتر می گردد در زندگی ما و شما زمان ما در بلندی هستیم و زمان با دشواری ها می جنگیم زمان با خود نمی رسیم و زمان از خود می گریزیم همیشه راضیت به خود و باوری به توانایی خود را باید از یاد نبرآورد مثل شیر باید به خود باوری داشت چون که از قدیم تاجیکان را همچون شیردلان و همچون ملت ناترس و جسور می شناسند نیست در روی عالم ملتی که مانند به ملت تاجیک باشد ما تازه ترین و کهن‌ترین گنفاند این عالم هستیم ما ثروت این عالم هستیم وجود ما و شما تیار به آفرید معجزه هاست ما می توانیم به این دنیا فایده کلان بیاریم اولا بر خودمان خون ما تاجیکان همیشه در جوش است چون که گذشتگان ما همیشه در کافت و کاب علم و اختراعکاری بودند به مثل مردم تاجیک هیچ ملت حالا از جهت وارد شوی به پیشرفتی با سرعت دنیای امروزه پیشرفت نیست ما با آسانی با تکنیک و تکنولوژی امروزه پیوستگی به اندازه داریم هم خردسال هم بزرگان به گاز و نفت خود تا اینجا آمدن مطمئنم که این بزرگی خلق تاجیک را نشان می‌دهد آداب و اخلاق ما را می شود از کوچه های شهر و ولایت های ما دید
مهربانی ما را از سیاحانی که امروزها به کشور ما می آیند از آنها می شود پرسید. بعضی در هیجان هستند که مگر می تواند آدم تا اینقدر مهربان باشد. در صحیفه های مجازی هزارها هستند نوارهایی که منتداری و سپاسی خود را مردمانی که بر کشور ما سفر می کنند بیان می نمایند. این همه در تاریخ ما خواهد ماند. این همه فخر ماست. به قدر این همه باید رسید و کوشش به اندازه باید کرد که تاریخ خلق تاجیک برای دیگران یک نمونه باشد. ما را همچون یک خلق بشناسند که ضررش به هیچ کس نرسیده است و بخواهند با ما یک جا باشند. ما برای دیگران محبوب باشیم. ما را دوست دارند. بگویند که ما تاجیکان را دوست می داریم. ما نباید زندگی را همان روز و همان ثانیه بدانیم. کشاده تر نگاه کردن در کار به زندگی. ندانست قدر این روزا اگر بریزد فردا روزش به هم. بخواه یک چیز از این دنیا، عمر بر شاه، عمر بر این روزها. خانه آباد معجزه گر است، میهنی آزاد شود تاج سرت. کشورم بی تو نبود جان من، تو جان من، جانان من ای کشورم. آینده را ما امروز می سازیم. پس بیا یک آینده خوب بسازیم. برای ملت کهن بنیاد امروز شرایط بهترین مهیا است. ما زیر سایه بزرگان باید بسبزیم. ما باید به قدر همه محنت ها برسیم. از دل و جان دوست داریم. هیچ وقت به هیچ کس اجازت ندهیم که به بزرگان ما، به ملت ما، به رسم و آیین ما، به زبان ما ناحرمتی بیان کنند، حتی که در شب خوابشان. سپاسگزاری و شکرگزاری ما را به قله های بلند زندگی میبرند. ناشکر بنده به قدر شیر مادرش هم نمی رسد. رشته سپاسگزاری عیان باید کرد. جوان از سرزمین تاجیکان، حاضرم هر ساعت بگذارم جان. برای نامت، برای بودنت، برای خدمت های کرده بزرگ بیمانی ملت بزرگ را دادی نجات. از دل گفتی و به دلها نشست، از ما حفظ کردی هر جا که داشتی نشست. قدرت بدانم شاهد است به خیر من یکی از 100,000 نیروی هستیم. شما که نبودید نبود این تن من. این تن چی در کار نباشد تاج من. تاجیک هستم و زبانم تاجیکی است. فرزند این ملت بزرگی سامانیم. غرق خون بود سرزمین گلزار شد. هر کی دور بود آمد و روزدار شد. هر یتیم نان خور از دستتان، قدری نمک دانست شکرگزار شد. این ملت شب می خوابد آرام، روز و شبی که دنیا ندارد قرار. سپاس گویم هر یک با افتخار، سرجمیم در سایه بزرگتان. ملتی کهن بنیاد از یاد نبرد، جسوری و ناترسی این مرد بزرگ. هر شخصی که به قدر این وطن نرسد، چون سگ بمیرد و به کفن نرسد. گر نداری دوست از دل هر یک پارچه این وطن، سرگردان دنیا شوی بیچاره شود روح و تن. هر کی با عشق پرورد این ملت با علم و فن، آینده آباد بیند هرگز نبیند رنج و غم. تاجیکستان در بین همه کشورها برای سیر و گشت شبانه برای سیاحان و شهروندان این کشور جای اول را از جهت بخطری می. تمدن 7000 ساله را جوان نگه داشتی. من همان جوانیم که 7000 سال دارم. روز سپاس 5 اکتبر روز سپاس ملت.
شکرگویان جمعی با معرفت، شکرگویان وفادار این ملت. شکرگویان قدر بدانند تاج سر کنند، هر کی مثبت آفرید او خود تاج سر شود. 100,000 بار شکر که با این زبان حرف میزنم، آخران حرف میزنم، با این زبان حرف میزنم. جز سپاس هیچ چیز نخواهم من از خدای خود، هر شبه که خواب ندارم با تو من حرف میزنم. از گلزاری بهش خدا یک گل داد بر این زمین، یک گلزار آفرید از خاک این سرزمین. این همه گلزار زیبا معجزه شب بینگری، زیر پای مادر بهشت است، چرا که این خاک نباید پروری. با این همه حسن و جمالت، با این همه بزرگیت، عاشقت من هستم و از عشق تو من راضیم. هر کی از تو قهر کرد آن دم با خود او قهر کرد، به تو باشم اگر نباشم به چون من راضیم. من سپاس گزارم و سپاس خود بیان می نمایم. روز سپاس 5 اکتبر در این مملکتی آباد و صاحب استقلال من خواهم جشن گرفت و تا آخر عمرم هر سال در این روز سپاس می گویم برای صلح و آرامش، بخطری و امنیت که در زیر سایه او دختران و مادران ما در این دیار سرسبز گشت و گذار می نمایم. سپاس برای شناسنامه‌ای که من دارم، سپاس برای حفظ زبان مادری من، سپاس برای تاریخ بزرگ تاجیکان، سپاس برای آنی که با ما هسته در این جوانیم، سپاس برای خط پرواز، راه آهن و شاهراه، سپاس برای دختران و دخترخانه ها، سپاس برای بزرگی و مهربانی، سپاس برای حس و تندرستی، سپاس برای پرچم بالای این ملت. 100,000 بار شکر و 100,000 سپاس. از دل و جان دوستتان می‌دارم. فرزند این ملت، خیراندیش پهلوی. هر کی با این خاک مهمان شد با مهمان بگو، این صلح و آرامش از کجاست بگو. این مملکت کی آباد کرد بگو. این مرد بزرگ کیست به دنیا بگو. هر جا که تو رفتی به دوستان بگو. از تاریخ و معرفت تاجیکان بگو. با این زبان بگو، هر کی هم زبان است بگو. از دل بگو، تیز مگو، با عشق بگو. شکرانه این سرزمین آباد بگو. با خود بگو، همزمان با یزدان بگو. از عشق این وطن با غریبان بگو. از درهای کشاده به رفیقان بگو. هیچ وقت رو افتاده مشو، هیچ وقت. از این همه دل مانده مشو، هیچ وقت. سنجش خداوند اگر می گذری، هیچ وقت رو افتاده مشو، شکر بگو. استقلالیت یعنی صاحب ملک بودن، یعنی دولت در پای خود استوار ایستاده است، یعنی امنیت این کشوری مانند به بهشت در دست خود این کشور است. این وطن صاحب دارد و شهروندان این کشور در این ملک آزاد به خطر می توانند با عائله های خود گشت و گذار نمایند. استقلالیت یعنی من و تو شناسنامه داریم، من و تو نام و نسب داریم و صحنه تولد خود را می دانیم. من و تو را شخص می حسابند به خاطری که استقلالیت و دولت خود داریم. به قدر استقلالیت باید رسید، چون که استقلالیت این آبادی، صلح و آزادی، رقص و شادی، دسترخوان پربرکت، کودکانی که خودشان به مکتب می روند و خودشان به خطر از مکتب بر می گردند. به کودکان ما و شما که بودنشان را می آموزند، خواندن و نوشتن، حل و حساب مثال و مسئله، ورزش و سلامتی،
تعلیم و تربیه، انسانیت، شرفمندی، حرمت و احترام، ناترسی و دلیری و هزاران مثال دیگر که می شود پیش آورد، این همه میوه های استقلالیت بهشتی روی زمین. گر من و تو از خاکیم، پس بیا خاکسار باشیم. من و تو از خاک یک وطنیم، بیا یک نهال باشیم. با خویش اگر قهری با وطن قهر نباش. ملتی وطن دوست باشیم، مثل یک اولاد باشیم. از این سرزمین مطلب هیچ چیز، تنها برای بودنش شکر گزار باش. من و تو با دولت و بایستیم اگر که وطن دار باشیم. حفظ باید کرد نام وطن در زمینم در آسمانم. خواهی آزاد و در پرواز باشی، باید که وطن دار باشی. هر کی وطن دوست است او با خود دوست است. هر کی با خود دوست است او با خدایش دوست است. تاریخ دنیا این تاریخ من و توست. اگر که ما را تاریخ سنجید، باید بمانیم دوست. هرگز افتاده مشو، چون که بزرگانت با توست. به خاطر تاجیک بودن بزرگانت، آدمانی با معرفت هر جای تو را بینند حرمت و احترام میکنند. با آدمانی به معرفت کاری ندارم. خیام تاجیک بود، ابن سینا تاجیک بود، جعفر تاجیک بود، سعدی تاجیک بود، رودکی تاجیک بود. آزاد باشی مثل همین روز، فردا هم همین باشی 100,000 بار شکر. آباد بمان مثل همین روز، آبادی امروزت 100,000 سال پیش صف است. شکر از خدای مهربان که صلح است و آب است و زمین. باقی همه از محنت بیابم. هر یک شخص باید با دل دوست داشت این مرد. هر یک شخص باید با عشق این مرد بزرگ خواب برفت و با عشق این مرد بزرگ از خواب بخیز. چی کارمندی دولت، چی سوداگر، چی زن، چی مرد، کودک یا کلانسال فرقی ندارد. این مرد برای ما بهشت در روی زمین درست کرده است. باید به این مرد احترام گذاشت و با دل دوست داشت. تنها همان وقت ما خواهیم حس کرد که ما حقیقتا هم در این دنیا ما بهشت روی زمین را صاحب هستیم. با عشق اگر زیست، نه با عشق باید زیست. با عشق باید خواب رفت، با عشق باید خیست. با عشق باید شکر گفت، با عشق سپاس گفت. با عشق باید دید و با عشق باید گفت. هر جای آمد و رفته اگر کردی با آدم، هم به خود عشق داد، هم به منزل هم به آدم. چون به رفته جای نرسی و به احترام کسی را سزاواری دیدن مکنی. باید که عشق داد و باید عشق گرفت. خرمشهر. باید دوست داشت و دوستی دید از این شهر. خرمشهر. باید دوست داشت و دوستی دید از این شهر. خرمشهر. باید مهری پسری داد و مهری مادری دید از این شهر. خرمشهر. باید آمد و هرگز نخواست رفت از این شهر. خرمشهر. 100,000 بار شکر که با این زبان حرف میزنم. آخران حرف میزنم، با این زبان حرف میزنم.